شیدا داره از دانشگاه با رشته مهندسی کامپیوتر یا علوم کامپیوتر فارغ التحصیل میشه. کلی موقعیت شغلی رو چک کرده، از اطرافیانش کمک خواسته تا ببینه بهترین موقعیت شغلی که میتونه برای آیندهش انتخاب کنه چیه. به 2 گزینه رسیده که برای شغل آیندهش انتخاب کنه. اول سافت‌ور انجینیر یا مهندس نرم افزار، دوم دیتا ساینتیست یا دانشمند داده. از اینکه بالاخره به 2 گزینه رسیده خوشحال و خیالش یک کمی راحت شده. اما سوال اصلی اینه که کدوم انتخاب بهتریه؟ از یه طرف با مهندسی نرم افزار آشناه، موقعیت شغلیایی که براش وجود دارن بیشترن، مسیر شغلی مشخص تری داره، کلی دوست آشنا داره که توی این فیلد کار میکنن. اما از طرف دیگه همیشه به دیتا علاقه داشته. کورس های ماشین لرنینگ و هوش مصنوعی براش جذابن و فکر میکنه که این فیلدیه که در آینده رشد بیشتری داره. سوال اینه که چی کار باید بکنه؟ همه ویدیوهای تو این زمینه رو دیده، با کلی آدم مختلف تو لینکدین، تو شرکت‌های مختلف صحبت کرده، از استاداش پرسیده چه کاری براش بهتره، به آینده شغلیش خیلی فکر میکنه، چه برای موندن تو ایران، چه برای مهاجرت کردن. به این فکر میکنه که نکنه اشتباه کنه، ادامه این مسیر شغلی میترسونتش، فکر به این که ممکنه اشتباه کنه. اما ما میخوایم بهش بگیم که نترس، ما اینجاییم که کمکت کنیم. معلومه که احتمالا شغل اشتباهی انتخاب میکنی، اما مشکلی برات پیش نمیاد. تقریبا همه این کارو میکنن. احتمال اینکه توی انتخاب مسیر شغلی، اونم اول راه، دقیقاً شغل مورد نظر خودت رو انتخاب کنی خیلی کمه. یه دلیلش اینه که چطور میتونی متوجه بشی که این شغل علاقته یا نه اگه وارد مسیر نشی و شروعش نکنی. مثلا ممکنه فکر کنی دیتا ساینتیست داره بیشتر وقتش رو با مدل‌های فنسی ماشین لرنینگی میگذرونه یا نوآوری داره و همش کار جدید میکنه، اما واقعیت اینه که 80% زمانش رو داره به تمیز کردن دیتا میگذرونه. فقط 27% آدما توی همون زمینه‌ای که رشته دانشگاهیشون بوده مشغول به کار شدن. دلیل بعدیش اینه که مسیر شغلی خیلی مسیر طولانیه و شغلایی الان وجود دارن که 10-15 سال پیش اصلا وجود نداشتن. برای همین نمیتونیم از الان برای شغلایی برنامه‌ریزی کنیم که ممکنه 10-15 سال آینده اصلا وجود نداشته باشن و نمیدونیم که اصلا همچین شغلی باقی میمونه یا نه. پس بهترین انتخاب شغلی مناسب شما اصلا وجود نداره. فقط باعث میشه که فشار بیشتری روی خودت حس کنی و استرس بیشتری داشته باشی. آمارها میگن که احتمال اینکه شما اول مسیر شغل مورد علاقه خودتون رو درست انتخاب کنید خیلی کمه و لازمش اینه که خودتو به خوبی بشناسی، علایق و تواناییاتو بشناسی و بتونی آینده رو پیش بینی کنی. حتی موفق ترین آدمای دنیا هم بارها مسیرشون رو عوض کردن. به عنوان مثال ایلان ماسک از دانشگاه یوپن مدرک اقتصاد و فیزیکش رو گرفت. بعد شروع کرد به خوندن PhD و علوم مواد، بعد انصراف داد و شروع کرد به تأسیس کردن کلی شرکت مختلف. یا مثلا شریل سندبرگ CEO قبلی متا مسترش رو توی MBA گرفت، تو زمینه مشاوره مدیریت یه سری کار انجام داد، بعد وارد عرصه تبلیغات شد و بعد از اون به عنوان COO فیسبوک استخدام شد. امیدوارم این نکته رو به خوبی رسونده باشم که انتخاب اشتباه شغل هیچ ایرادی نداره و هیچ مشکلی نداره اگه مسیر شغلی در آینده عوض بشن، علایقت و ترندهای روز هم تغییر کنن. این اتفاقیه که برای کلی از آدم افتاده. اما نکته‌ای که باید بهش توجه کنیم اینه که باید طرز فکر رشد کردن رو تو خودمون پرورش بدیم. حالا یعنی چی؟ یعنی اینکه ما با آغوش باز بریم سمت اتفاقا و موقعیت‌های جدیدی که برامون پیش میاد. چون مهمه که بدونیم هوش و استعداد نیاز به پرورش دارن. اگه اینجوری نباشه توی اون مسیری که هستیم، مسیر درست یا غلط، راکت میشیم و یک سره میگیم همینه که هست و نیازی نیست که تغییری توی توانایی ها و حالا دوباره بررسی کردن این مسیری که تا الان اومدیم داشته باشیم. این ما رو عقب میزنه. حالا برای اینکه به صورت عملی بتونیم اون ذهنیت رشد کردن تو خودمون پرورش بدیم و نذاریم که موقعیت ها از دستمون برن و اگر جایی باید شغلمون رو عوض کنیم اونجا رو متوجه بشیم و عوضش کنیم، باید تبدیل بشیم
بشیم به یک آدم تی شیپ. حالا این یعنی چی؟ نمودار تی از یک خط افقی و یک خط عمودی تشکیل شده. خط عمودی خطیه که عمق دانش ما و در واقع تخصص ما رو مشخص میکنه. ما باید تو یک زمینه‌ای حداقل متخصص باشیم و دانش کافی داشته باشیم. این میشه احتمالاً اون شغلی که الان توش مشغول به کاریم. اما محور افقی در واقع اون گستره دانش ماه. تو چه چیزای مختلفی حتی خیلی کم علم داریم یا استعداد داریم یا علاقه داریم. اینجوری به یه آدم خیلی ارزشمند تبدیل میشیم، چه برای تیمی که داریم توش کار میکنیم، چه برای آینده شغلی خودمون. استیو جابز به عنوان یک فرد کاملا تی شیپ میتونه مثال خوبی باشه. محور عمودی که تخصص اصلیش بوده تو زمینه دیزاینه و محور افقی میشه گستردگی دانشش تو زمینه‌های تک و بیزنس و مارکتینگ و برندینگ. این باعث موفقیتش توی معرفی آیفون به عنوان یک گوشی کاملا یوزر فرندلی بعد از گوشی‌های قبلیشه. ممنون از اپل برای اسپانسرینگ این قسمت. حالا وقت اینه که شیدا برای نمودار تی شیپش یک محور عمودی خوب انتخاب کنه که احتمالاً بر اساس توانایی‌هاش کاری که الان به درآمد میرسه و استعداداشه. و دیگه توی محور افقی لازمه که کارها و چیزهایی یاد بگیره که در آینده ممکنه کمکش کنه و باعث بشه که بتونه تو موقعیت‌های بهتری قرار بگیره. برای ادامه مسیر شغلی و پول درآوردن لازمه که این نمودار تی عمیق بشه، چون اگه این کار نکنی در واقع فرصت داشتن یه شغل از خودت میگیری و تبدیل میشی به کسی که فقط از این شاخه به اون شاخه میپره. برای من به شخصه این نمودار تی تو هر بازه زمانی محور عمودی متفاوتی داشته: وب دیولپمنت، دیزاین، دیتا ساینس، ماشین لرنینگ. اما علاقه الانم که باعث شده اون محور عمودی متفاوت باشه تحلیل داده یا دیتا انالیسیسه که باعث شده تمام دانشایی که از قبل داشتم توی این محور افقی یه جایی کمکم کنه. پس متوجه شدیم که مشکلی نداره و کاملا اوکی اگه مسیر شغلیمون رو تو ادامه راه عوض کنیم و اون چیزی که علاقه داریم و داریم ازش الان پول در میاریم شبیه اون چیزی نباشه که اول شروع کردیم و این یک بخشی از رشد. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین و برای کسی که ممکنه به دردش بخوره بفرستین. اگه مسیر شغلی تو عوض کردی و چیزی که الان داری کار میکنی شبیه اون چیزی نیست که انتخاب کردی توی کامنت ها بهم بگو.